هم صحبت کردن در مورد کارآفرینی نیست و همونجوری که در پادکست و یوتیوب نوشتم، علاوه بر مسائل کارآفرینی و کسب و کار، مسائل مربوط به خودسازی و شناخت فردی و مسائل مربوط به این دسته از مسائل رو توی پادکست و کانال یوتیوبم ارائه خواهم کرد، چون به این اعتقاد دارم که کارآفرین باید یک فرد خود ساخته باشه. کسی که میخواد کاری بیافرینه و با این آفرینشش 10 نفر، 20 نفر، 50 نفر، 100 نفر رو صاحب شغل بکنه و مسئولیت سنگینی رو بپذیره، باید در مورد خودش زیاد کار کرده باشه و خودسازی بسیار انجام داده باشه که بتونه از عهده مشکلاتی که کارآفرینی داره بر بیاد. واقعا کارآفرینی همونطور که عرض کردم یک آفرینشه. آفرینش هم صفتی از خدا، صفتی از خالق هستش و صفتی بسیار لذت بخش. وقتی که انسان به مرحله‌ای میرسه که بتونه خلق بکنه، چیزی رو ایجاد بکنه، معنای بزرگی در وجودش شکل میگیره و او رو به خدا و اون خالقش نزدیکتر میکنه. اون خاطر کارآفرینی و خلق هر چیزی و هر شغلی و هر کاری به نظر من مقدس و کسی کار مقدس و بزرگ میتونه انجام بده که در مراحل کارآفرینی یا قبل از کارآفرینی خودسازی کرده باشه و به اون شکوفایی لازم رسیده باشه. به همین خاطر تو پادکستم سعی میکنم مطالبی رو در مورد خودسازی هم عرض بکنم خدمت دوستان. موردی که میخواستم عرض بکنم این بود که انسان ها دو جور هستن. یکی انسان هایی که وابسته مادیات هستن، یعنی مادیات و دارایی هایی که کسب میکنن، اینها باعث ثبات روانیشون هست و این دارایی ها و چیزهایی که برای خودشون دارن باعث ایجاد هویت برای اینها میشه. این دسته از آدم ها که البته بد هم نیستن، باعث تلاش و حرکت برای کسب موفقیت و کسب دارایی برایشون میشه. اگر دارایی هاشون رو از دست بدن، خدای ناکرده، باعث میشه که هویتشون از دست بره و هویتشون وابسته به اموالی هستش که دارن و چون از این چیز میگیرن، یه نوع زیاده خواهی در وجودشون ایجاد میشه که مدام زیاد داشته باشن، زیاد جذب کنن مال و دارایی رو تا این حس و هویت خودشون مستحکم تر بشه. البته من ایرادی نمیبینم در این قضیه، ولی بعضی از افراد هستن که دارایی و امثال هم براشون مهم نیست. این ارزش ها و اون معانی هستش که برای اینا هویت میبخشه و اگر معنا و هدف توی زندگیشون تعریف نشده باشه یا ارزش تو زندگیشون تعریف نشده باشه، این هویتشون رو گم میکنن. و یا اگر این هویت و ارزش بنا به اتفاقی یا حادثه‌ای اگر شکسته بشه، دچار بی‌هویتی یا حتی افسردگی و یا مشکلات درونی میشن و یا حتی بی‌انگیزگی. من شخصا به عنوان کارآفرین جزو دسته دوم بودم، چون واقعا برای پول در آوردن راههای بسیار زیاد و راحتی وجود داره که آدم میشه بره پول در بیاره و صاحب دارایی بشه و کارآفرینی به نظر من راه مناسبی برای پولدار شدن نیست، ولی یک راهی هستش که به انسان معنا میده و اون همون معنای خلقت هستش یا ایجاد شغل که به توسط اون یه تعداد صاحب شغل میشن، روزی میبرن از اون کسب و کاری که ایجاد شده و اینها لذت بخش هستن و معنا برای اون فرد کارآفرین ایجاد میشه. متاسفانه ممکن هستش که در برهه‌هایی که البته من خودم هم دچار این بحران ها شدم، روزگار درست نچرخه یا محاسبات درست پیش نره و باعث بشه که کارآفرین اون هدف و اون انگیزه و معنایی رو که برای خودش درست کرده بود و این هدف اون رو راه کارآفرین نگه داشته بود آسیب ببینه.
در این حالتها یک ناامیدی شدید دچار میشه یک کارآفرین و داخل بحران‌های بدی میشه که حتی شاید ناامید بشه، بگه چرا این کار رو کردم، چرا رفتم سراغ کارآفرینی، چرا اصلا میتونستم با دلالی و با کارهای ساده به پول برسم، چرا اینقدر خودم رو تو زحمت و مشکلات انداختم. ولی واقعیت قضیه معنا تو زندگی خیلی مهمه. انسان بعد از 40 سالگی اگر تو زندگیش معنا نداشته باشه فرو می باشه. واقعیت یه تعداد انگیزه های غریزی قبل از 40 سالگی به انسان باعث میشن که انسان رو به جلو حرکت بکنه. انگیزه های جنسی، انگیزه های قدرت طلب، انگیزه های داشتن مال و ملال بیشتر، انگیزه های مقایسه با دیگران. اینها انگیزه های قوی هستن که یک جوان رو میتونه شاید به حرکت واداره. ولی تو 40 سال به بعد دیگه این انگیزه های ژنتیکی و غریزی ما فروکش میکنن و معمولا میبینید که انسان های بی معنا و یا کم معنا دچار فروپاشی شخصیتی میشن و حتی شغلشون و یا ثروتشون دیگه اون ارزش و معنا رو براشون نداره. ولی کسانی که تو زمینه کارآفرینی کار میکنن و عمدتاً چون آدم هایی هستن که با اتقاب همین معنا و هدف کار رو شروع کردن و در اونجا ماندگار شدن، معمولاً به این زودی از کار کنار نمیکشن. میبینیم کارآفرینایی که تا آخرین لحظه عمرشون سر کارشون بودن. نمیدونم لحظه مرگ استیو جابز رو دیدید یا نه. استیو جابز میدونی که سرطان داشته و دوران سخت بیماری رو میگذرونده، ولی همیشه تو جلسات کاری شرکت اپل حتی مریض هم بوده شرکت میکرده و تو لحظه آخر مرگش در حال صحبت کردن و در حال ایده دادن به شرکت در وسط نطقش و روی صندلی یهویی فوت کرد و صحنه بسیار، حالا نگم دردناک ولی بسیار متأثر کننده برای من بود. حداقل به شخصه تو گوگل اگر سرچ بکنید لحظه آخر زندگی استیو جابز این رو خواهید دید و این مشخصه که این انسان چقدر معنا و هدف توی کار براش مهم بوده، خیلی مهمتر از پول بوده، که حتی با وجود سرطان و با این حال که میدونسته که خواهد مرد تا آخرین لحظه پای کارش بود و به کارش عشق می‌ورزید. باری این مطالب رو خدمتتون عرض کردم. امیدوارم که اینها مفید باشه. حداقل از زبان کسی میشنوید که خودش کارآفرینی کرده و 20-22 سال و تو این زمینه کار انجام داده. یکی از تجربیاتم بود که خواستم به اشتراک بذارم با همه عزیزانی که میخوان کارآفرینی بکنن، استارتاپ بزنن و تو امر کارآفرینی ادامه راه بدن و مشغول باشن. همیشه موفق و پیروز باشید. ممنونم که پادکست و یوتیوب منو گوش میکنید و منو حمایت میکنید. ممنون. خدا نگهدار.